داستان در منطقه مرزی دانورس اوکراینه، جایی که وسط یه دشت فقط یه کلبه کوچیکه برای مویکا و همسر باردارش ناستیا. کاپل داستانمون یه مود هیپیتوری دارن، اومدن وسط یه دشت توی ناکجاوا، جایی که هیچ خونه‌ای نیست، یه زندگی برای خودشون ساختن، یه زندگی به سبک قدیمی‌ها، آرامش طبیعت. ناستیا عاشق نقاشی و کار با چوبه، کل روزشو هم همینطوری میگذرونه. یه یادگاری کوچیک ساخته برای همسرش مویکا، یه فرشته محافظ. اما شغل مویکا دبیر ریاضی فیزیکه توی یه شهر کوچیک مرزی نزدیک همون کلبه خودشون. هر روز از کلبه تا مدرسه رو با دوچرخه میره و میاد. توی حیاط خونه‌شون یه علامت روی زمین کشیدن، علامت صلح یا پنجه کلاغ سفید. کلاغ سفید طبق افسانه‌ها زمانی شروع به پرواز میکنه که از دل تاریکی یه نور بلند بشه، نماد شکستن ظلم و همینطور صلح. توی کلبه کوچیک خبری از برق و تکنولوژی نیست، واسه همینم خیلی خبر از دنیا ندارن. مویکا توی مدرسه اخبارو میبینه و میفهمه که روسا شبه جزیره کریمه رو اشغال کردن و الان هم در حال ورود به اوکراینه. بعضیا از این قضیه خوشحالن و بعضیام ناراحت، چون مردم این منطقه اکثرشون روس‌تبارن. یکی از همین روس‌تبارای خوشحال دانش آموز مویکاست به اسم ایوان. ایوان کلا با اینکه معلمش یه آدم غریبه و اوکراینیه و از یه شهر دیگه اومده و یه مود هیپی و صلح و این داستانا رو داره، حال نمی‌کنه. روسا وارد کشور شدن. صبح وقتی مثل هر روز مویکا داره میره سمت مدرسه، نظامی‌ها رو کنار جاده میبینه اما توجهی نمیکنه. وقتی میرسه مدرسه میبینه همه چیز سخته است. امروز کل شهر تعطیله به خاطر اینکه شرایط جنگیه. اما مویکا نه تلویزیون داره و نه رادیو، پس خبر از این قضیه نداشت. و سربازای کنار جاده با زمین مویکا با سرعت برمیگرده سمت خونه پیش همسرش، ولی زودتر از مویکا روسا رسیدن. یه کلبه وسط ناکجاوات، آدم عاقل اینجا زندگی نمیکنه مگه اینکه جاسوس باشه. سربازا با همین توجیه خونه رو آتیش میزنن. ناستیا بلند میشه تا یه سنگ سمت سربازا پرت کنه، اونا هم بهش شلیک میکنن. ناستیا با بچه‌ای توی شکمش کشته میشه. کلبه کوچیکشون هم توی آتیش میسوزه. مویکا تا خود صبح کنار جنازه همسرش میخوابه. صبح چند تا شبه نظامی اوکراینی مویکا رو پیدا میکنن. یه قبر میکنن تا ناستیا رو به خاک بسپارن. خود مویکا رو هم نمیتونن اینجا ولش کنن، پس با خودشون میبرنش. بین خرابه‌های خونه تنها چیزی که سالم مونده و مویکا پیداش میکنه همون فرشته نجاتیه که همسرش براش ساخته بود. فرمانده پادگان از اینکه یه غریبه رو آوردن اینجا خوشحال نیست، چون احتمال میده طرف اصلا جاسوس باشه. فرمانده میگه هی غریبه، یه ماشین واسط گیر میارم، بری یه جای امن به سلامت. اما مویکا میگه میخوام بمونم، میخوام از کشورم دفاع کنم. از اون روز مویکا شروع میکنه به تمرین کردن، شروع میکنه به آموزش دیدن تا تبدیل بشه به یه نیروی زبده. اما تا اونجا خیلی راهه. به عنوان یه آدم صلح طلب و فرهنگی، کار با اسلحه دورترین چیزیه که مویکا میتونسته تجربه بکنه. اما مویکا یه هدف داره، اونم گرفتن انتقام همسر و بچه‌شه. مویکا یه لقب برای خودش انتخاب میکنه، کلاغ سفید. هر روز شدت تمرینا بیشتر میشه. وقتی بقیه استراحت میکنن، کلاغ سفید به تلاش کردن خودش ادامه میده. فرشته نجات همیشه همراه و جلوی چشمشه تا فراموش نکنه برای چی اینجاست. چند هفته از کم گذشته که فرمانده میگه بچه‌ها گوش کنید، توی میدون جنگ اسنایپر کم داریم، قراره یه دوره برگزار بشه برای جذب اسنایپر. کسی اینجا هست که علاقه داشته باشه؟ چند تایی بلند میشن از جمله مویکا. کسی فکر نمیکنه این بشر مناسب همچین کاری باشه. طرف تا 2 هفته پیش اصلا نمیتونست اسلحه بازو بسته کنه. مویکا هم میره تا خودش رو ثابت کنه. یه دست بازو بسته کردن اسلحه، اونم با چشمای بسته و زیر 20 ثانیه. اول از همه باز کلاسای تئوری رو بگذرونه، با سلاح و برد و نحوه شلیکشون آشنا بشه. مویکا خودش آقا معلمه، اونم ریاضی فیزیک، پس خیلی براش کار سختی نیست. توی تست عملی اول از همه باید یاد بگیرن تحت هر شرایطی فریز بمونن. تکون خوردن مساویه با مردن و عالی مویکا از واسش برمیاد. اما توی تیراندازی خوب کار نمیکنه. یکی از دلایلش اینه که فرمانده دستور داده تا بهش یه اسلحه قدیمی رو بدن، یه اسلحه متفاوت از بقیه، اما چراشو نمیدونم والله. ولی این شرایط هم باعث تسلیم شدنش نمیشه. این یه سلاحه، بازم میشه باهاش آدم کش، فقط نیاز به تلاش و دقت و تمرکز بیشتر داره. تست آخر تیراندازی توی دل شب. کارآموزا شروع میکنن به تیراندازی با اسلحه‌های بروز و خفنشون. بعضیا هدفو میزنن و بعضیا هم نه. تیراندازی انگار تموم شده، اما مویکا هنوز کف زمین خوابیده و بوم. کارآموزا با سطح‌های مختلفی آماده خدمت میشن و مویکا بالاترین سطحو به دست میاره. از کم منتقلش میکنن به یه واحد درجه 1 اختصاصی. اولین مأموریت مویکا بازپسگیری یه پل مهمه. یه پل مهم که الان دست روساست، باید با کمترین هزینه و دردسر پسش بگیرن، چون واحد باید منتقل بشه. همه چیز آماده است. تک به تک افراد رو شناسایی کردن، اما قبل از عملیات سر کله یه ماشین شخصی پیدا میشه با یه زن و شوهر غیر نظامی. به ایست که نزدیک میشن، سربازا از ماشین پیادهشون میکنن. 2 تا غیر نظامی که شهروند
اوکراینن. پاسپورت‌ها رو ازشون میگیره و شروع میکنه به گشتنشون. همینجاست که یه درگیری درست میشه. مویکا و فرماندهش هم قبل از اینکه غیر نظامی‌ها آسیبی ببینن عملیات میکنن. یکی از سربازا زن و گروگان میگیره اما اونم کشته میشه. سربازا میان روی پل، پرچم روسیه رو میکنن و دوباره پرچم اوکراین رو نصب میکنن. با پس گرفتن پل واحد منتقل میشه به یه پایگاه نظامی اون طرف مرز. بین سربازای واحد انتقالی مویکا هم هست. چند تا از دوستای همرزم مویکا هم قرار بوده همینجا باشن، ما خبری ازشون نیست. وقتی که میپرسه میگن رفتن ماموریت، دیر و زود برمیگردن همینجا. جایی که الان تبدیل به یه پایگاه نظامی شده یه روزی مدرسه بوده، جایی که دانش آموزا توش بودن نه نظامیا. زمانی که مویکا هم معلم بود و دنبال تدریس کردن بود، نه اسنایپر و دنبال کشتن آدما. فردا همرزمای مویکا برگشتن ولی یکیشون کشته شده. مرگ رفیق مویکا یه دلیل و یه نفر دیگر رو هم به لیست انتقام اضافه میکنه. ماموریت بعدی مویکا و تیمش پاتک زدن به نیروهای گشتی روسه. مواد منفجره رو زیر درخت‌ها نصب میکنن و چاشنی انفجار رو به تنه درخت میچسبونن تا بشه با اسنایپ از فاصله دور بهشون شلیک کرد. حالا باید منتظر بمونن تا سر و کله روسا پیدا بشه. یه گروه 5 تایی از سربازای روس دارن میان. بینشون یه چهره آشنا هم هست، دانش آموز مویکا ایوان. فرمانده دستور شلیک میده. مویکا به چاشنی شلیک میکنه و انفجار هر 5 تاشونو میکشه. فرمانده میگه گفتی ایوان؟ ایوان کیه؟ مویکا میگه یه زمانی توی مدرسه شاگردم بودم و الان دشمنم. فرمانده میگه اون انتخابشو کرده، اینم تاوانش. فرمانده و مویکا کنار هم نشستن توی سنگر. فرمانده عکس خانواده‌اش رو نشونه مویکا میده. میگه این زنم و 2 تا دخترامن. اونا نمیدونن توی جنگم. به بچه‌ام گفتم میرم یه ماموریت. نمیخواستم مدام نگرانشون کنم، اما مادرشون خبر داره. همه فشار و سختی الان روی دوش اونه. اون مجسمه‌ای که دنبالته داستانش چیه؟ دقت کردم هر جا که میری همراه خودت میبریش. مویکا میگه اینم خانواده منه، همه خانواده من. نیروهای اوکراینی پیشروی کردن، تونستن نقاط مرزی زیادی رو پس بگیرن. الان دیگه بیشتر از قبل به دشمن نزدیک شدن. یه عملیات دیگه بین فرمانده و مویکا برای جلوگیری از هجوم دشمن، چون قراره یه حمله دقیقاً از همین منطقه استارت بخوره. 2 نفر توی موقعیت‌های خودشون مستقر شدن. 2 تا سربازی که اونور مرز زیر نظر دارن برای مویکا آشنا. یکیشون همون کسیه که به همسر مویکا شلیک کرد. مویکا عصبی شده و کنترل خودش از دست داده. میگه اون سربازی که مسلسل دستشه، کد سبز، شلیک میکنم. فرمانده میگه دست نگهدار، من هنوز به دستور ندادم سرباز. مویکا دوباره میگه کد سبز، شلیک میکنم. شلیک یهویی مویکا باعث میشه که سرباز دوم قصر در بره و خودشو قایم کنه. جدا از اون اسنایپر دشمنم مکانشون رو دقیق تشخیص میده. اسنایپر روس فرمانده رو میزنه. سربازی که زنده مونده هم مختصاتو میده و توپخونه آتیشو میگیره روی مویکا و فرمانده. نتیجه احساساتی شدن مویکا واسه گرفتن انتقام همسرش این میشه که فرمانده کشته میشه. موافق به مویکا میگه گوش کن، بابت فرمانده خیلی متاسفم، اما بهت قول میدم بفهمم کی کشتتش. خیلی زود میفهمم و موقع وقتشه که تو کارشو تموم کنی کلاغ سفید. عملیات بعدی مویکا تنهاییه. یه کارخونه متروکه که 2 تا اسنایپر توش کمین کردن. اولیو میزنه، اما بی‌دقتی و تمرکز نکردنش باعث میشه دومی مویکا رو هدف بگیره و بازوشو مجروح کنه. فعلا مویکا برگشته عقب تا ریکاوری کنه و آروم بشه. اگه یه بار دیگه از این سوتیا بده کشته شده. توی وان نشسته و اخبار مذاکره روسیه و اوکراین رو میبینه که تلفنش زنگ میخوره. ارتش اسم و مکان اسنایپری که فرمانده رو کشته پیدا کرده. یه عملیات بزرگ تو راهه. یه عملیات با محوریت تکتیراندازا برای از پا در آوردن اسنایپر خطرناک روس. محلی که کمین میکنه و قربانی میگیره توی یه کارخونه مواد هسته‌ای خطرناکه. تا الانم 5 تا اسنایپر اوکراینی و 3 تا مسلسلچی رو کشته. نمیشه با بمبارون کردن ترتیب کارخونه و اسنایپر رو داد، چون اونجا یه کارخونه شیمیایی و هسته‌ایه، میتونه یه انفجار بزرگ رخ بده. اونم چون اینو خوب میدونه اونجا کمین کرده. اسم اسنایپر روس ساریه. از تمام شکاراش فیلم میگیره و منتشر میکنه. یه جنگ روانی بزرگ و خطرناک. ویدئوی کشته شدن و شکار کردن فرمانده رو هم گرفته و پستش کرده. این تلفات سنگین و ویدئوهایی که پخش کرده باعث شده تا مطمئن بشن که ساری اینجاست توی کارخونه. واسه همین این عملیات مخصوص تکثیراندازاست. نگهبانای ورودی رو خلاص کنن، مکان ساری و تیمش رو شناسایی کنن و با نفوذ کردن توی کارخونه ترتیبشو بدن. کسی که باید بره داخل کارخونه و کارو انجام بده مویکاست، چون کلاغ سفید باید انتقامش رو به سامون برسونه. تکثیراندازا توی موقعیتاشونن و تنها کسی که نفوذ میکنه مویکاست. اولین کسی که پیدا میکنه توی کارخونه دومین سربازیه که به خونش حمله کرده بود و آتیشش زد. بعد از زدن سرباز مویکا اعلام میکنه که اینجا امنه. همه اسنایپرهای اوکراینی روی هدفشون زوم میکنن و همزمان بوم سربازا رو افقی میکنن و منطقه پاکسازی میشه. الان فقط توی ساختمون 2 تا اسنایپر موندن که یکیشون ساریه، بدون اینکه خبر داشته باشه اون بیرون چه خبره. وقتی میخواد با سربازا ارتباط بگیره میبینه هیچ کدومشون جوابگو نیستن. موقعیتشو ترک میکنه و میره سراغ
اسنایپر دومش که جنازه‌شو پیدا میکنه. مویکا به داخل ساختمون نفوذ کرده. ساری با دیدن جنازه اسنایپر بیسیم میزنه و درخواست کمک میکنه. وقتی ساری برمیگرده توی موقعیتش تا موقعی که پشتیبانی برسه، متوجه یه چیز عجیب میشه. یه مجسمه چوبی. از بالا مویکا میپره روی سر ساری و خلاصش میکنه. اسنایپر دوم هم با انفجار نارنجک داخلش میاد. ساری کشته شده، اسنایپر دوم هم همینطور، اما نیروهای پشتیبان خیلی سریع خودشون رو رسوندن. همینطور که فرمانده روس سعی میکنه با ساری ارتباط بگیره، مویکا ترتیبشو میده. به محض ورود کامیون روس به محوطه کارخونه، مابقی اسنایپرهای روس هم تک به تک هدفا رو پرپر میکنن. خیلی طول نمیکشه که هیچ اثری از روسا توی کارخونه نمیمونه. مویکا انتقام همسرش رو با کشتن اون دوتا و انتقام دوست کشته شده و فرماندهش رو هم با کشتن ساری گرفته. مویکا برگشته به جایی که زمانی خونش بوده، یه زمانی زندگیش اینجا بوده. الان تنها رد باقی مونده از اون خونه و زندگی قبر همسرشه. دلش برای این خونه و آرامشش کنار همسرش تنگ میشه، ولی فعلا کشور نیاز به کمک مویکا داره. و این بود خلاصه فیلم اسنایپر کلاغ سفید تولید سال 2022. این فیلم یه درام جنگی، یعنی بیش از این که دنبال اکشن ها و صحنه های جنگی باشه، روی بعد شخصیت پردازی و روانشناسی یه اسنایپر تمرکز کرده. اگه بخوایم در مورد نقاط قوتش هم صحبت بکنیم، اول از همه همین شخصیت پردازیه. فیلم خیلی خوب نشون میده که یه آدم معمولی چطور میتونه تحت شرایط سخت و فشار روانی تبدیل به یه هیرو بشه. مویکا شخصیت جالبیه. تغییراتش توی طول فیلم هم تا حد زیادی میشه گفت باورپذیره. یکی از پارت‌های مهم توی فیلم‌های جنگی فضا سازیشه. اون فضا سازی رو خیلی خوب تونسته منتقل کنه. ترس، ناامیدی، خشونت جنگ همه رو خیلی طبیعی تونسته اجرا کنه. اکثر سکانس‌ها هم توی طبیعت و جنگله که همین تونسته تاثیرگذاریش رو هم بیشتر کنه. با اینکه فیلم خیلی اکشن نیست و صحنه‌های درگیری زیادی هم نداره، ولی صحنه‌های شلیک و درگیری‌ها میشه گفت نزدیک به واقعیت و خوب طراحی شده. اما نقاط ضعفش، اول از همه که قطعاً روی اعصاب میره، کندی فیلمه. فیلم نزدیک به 2 ساعت زمانشه. یه قسمت‌هایش رو میتونستن حذف بکنن، مخصوصا توی نیمه اول. توی نیمه اول واقعاً سرعت فیلم کنده و این میتونه خسته کننده باشه. به جز کاراکتر اصلی یعنی مویکا که یه شخصیت پرداخته شده و جذابه، مابقی کاراکترها سطحی ان و بیشتر نقشای فرعی دارن و خیلی بهشون پرداخته نشده. با اینکه فیلم طولانیه، اما پایان بندیش عجولانه است. انگاری اینجوری بوده که آقا 2 ساعت فیلم ساختیم، بیایم تهش هم ببندیم دیگه، سریع تمومش کنیم. یه حس بی پایانی در اصل آدم دست میده. یعنی میتونست تایم بیشتری برای پایان بندی بذاره تا ما با حالا اون ویلن داستان یا همون اسنایپر دشمن ساری ارتباطی بگیریم، تا حالا اون انتقامه بیشتر به دلمون بچسبه، نه اینکه انقدر کشش بده و پایان بندی رو یهویی جمعش بکنه. در کل اگه دنبال یه فیلم درام جنگی هستید، میتونه گزینه مناسبی باشه. اما اگه دنبال یه فیلم اکشن پرهیجان با صحنه‌های شلیک که پی در پی و این جور چیزا هستید، نمیتونه انتظارتون رو برآورده بکنه. اگه من بخوام به این فیلم نمره‌ای بدم، نمره من 7. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن، کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از اینکه وقت گذاشتی این ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان را. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.